درود بچه ها. تو کانال نوالیسم مدرن عرفان شمنیسم کاستانه دارو بر اساس آموزه های دونخوان در یک چارچوب فنی معرفتی مورد بررسی قرار میدیم. خب بچه ها، تو این ویدیو هم قرار هستش که به ارائه چند نمونه بی‌عملی بپردازیم که سعی میکنم این نمونه ها رو واسهتون تشریح کنم. خب رسیده بودیم به بی‌عملی تنفسی واقع. تو ویدیو قبلی اشاره کردیم که ریتم تنفسی معمول ما یک عاملی برای قفل نگه داشتن پیوندگاه در دقت اوله. بی‌عملی این تنفس چی میشه؟ چطور میشه که افسار آگاهی سالک از دست میره و نمیتونه تسلط داشته باشه به افکار درونیش و خیلی عذاب میکشه گاهی اوقات؟ ببینید، من میخوام بی‌عملی تنفس رو براتون بگم، استپ بای استپ براتون پیش میرم. ببینید تنفس کلا چیه؟ ما بشناسیم یک کمی فرآیندش رو. شما یه دم فرووری دارید، استنشاق، اکسیژن رو هوا رو میمکید و به درون سیستم تنفسیتون میره. اندام تنفسی پرحجم میشه، حرکت میکنه، بزرگ میشه تا به یک نقطه‌ای میرسه، ایست میکنه و بعد فرآیند معکوس میشه، بازدم آغاز میشه و کربن دی اکسید رو به محیط برمیگردونی. خیلی خوب، این شد یک طول موج فرآیند سینوسی تنفس، درسته؟ اگر ما بخوایم یک بی‌عملی طراحی بکنیم، واضحه که دمو که باید بزنیم. به همین ترتیب بازدم هم باید بزنیم، چون اگر اینا رو متوقف کنیم خفه میشیم، میمیریم دیگه، مرگ ارگانیسم ما منتج خواهد شد. بنابراین دمو که داریم، بازدم هم که داریم، چیزی که میمونه فاصله بین دم و بازدمه، درسته؟ بیننده ها دیدند که نیروهای بیگانه در حد فاصله بین دم و بازدم یک چیپست، یک تراشه‌ای رو کار میذارند و به درون کالبد انرژی ما روونه میکنند. اون تراشه فرمان نیروهای بیگانه رو به ما القا میکنه. دقت فرمودید؟ این دست از مأموران ماتریکس که این کارو میکنند بهش میگن زمانسازان. به همین ترتیب اون طرف زمانخواران، چون یک داد و ستد دیگه. توی یک چنین فرایندی فرمان بیگانه میاد در قالب ذهن به ما غالب میشه. بنابراین بچه‌ها، فرایند تنفس که ما داریم دم حیاتی رو جذب میکنیم در کالبد انرژیمون و هر لحظه داریم از کیهان انرژی دریافت میکنیم برای بقا. این دواها رو در واقع میبلعیم و از اون طریق به بقا میپردازیم. شما میبینید که در بخشی دم فروبری که بیگانه نمیتونه دخالت کنه، اصلا نمیتونه دخالت کنه. در بازدم هم همینطور. چرا؟ یک قانونی در کیهان وجود داره تحت عنوان قانون اراده آزاد. حالا در جایی من قشنگ بهش خواهم پرداخت. همین قانون اراده آزاد باعث شده که ما در دقت اول بتونیم آگاهیمون رو منفک کنیم از سایر موجودات. همین قانون اراده آزاد باعث شده که ما دیگه موجودات غیر ارگانیک رو نخواهیم ببینیم، دیگه یوفوها رو تو آسمون مشاهده نمی کنیم. فرضاً همین قانون اراده آزاد ها. همین قانون اراده آزاد باعث شده شگالی سوم مریخ متلاشی بشه از جنگ‌های بی حد و حصر. همین قانون اراده آزاد باعث شده استراتژی به نام بی‌عملی اصلاً ذاتاً وجود داشته باشه تا ما ارادهمون رو تقریب بزنیم و الی آخر. که من کاری باش ندارم. اراده آزاد اجازه نمیده یک موجود سنیشنت، آگاه و هوشمند به حوزه آگاهی یک موجود هوشمند دیگر داره آگاهی تجاوز بکنه مستقیما. فقط به طور غیر مستقیم میشه، یعنی فرایند سیستماتیک میطلبه که اون هم توافق میخواد. الان که پروازگردار ما رو میبله از یک توافق اومده دیگه، درسته؟ که حالا سیستم ماتریکس رو دوباره ما گفتیم که طراحی و سازماندهی کردن و نهایتاً باعث شدن که آگاهی ما به دام بیفته در دقت اول. بنابراین پروازگر نمیتونه از طریق دم فروبری به ما نفوذ بکنه، نمیتونه از طریق بازدم نفوذ بکنه. میاد چیکار میکنه؟ از فاصله، حد فاصله بین دم و بازدم چیپستش رو کار میذاره. بدین ترتیب دسته موجودات شگالی چهارم ماتریکسی تراشه رو کار میذارن و در همون لحظه فکرشون رو میدن به ما. همون لحظه جای ما میشن، زندگی میکنن. پس بی‌عملی ما با این شناخت میشود حبس نفس. فرایند یک موج سینوس در یک طول موج بخواید آنالیزش کنید،
منبسط میشه تا به نقطه‌ای میرسه سرعتش 0 میشه، یعنی از حرکت وای میسته و دوباره حرکتش رو به طور معکوس آغاز میکنه. مثل حرکت پرتاب است دیگه. یه سنگی رو پرتاب کنین در امتداد عمود، میره به یک ارتفاع ماکسیمومی میرسه، اون نقطه اوج سرعتش 0 میشه، از حرکت یه لحظه وای میسته. یک لحظه سیستم تنفسی وای میسته در اون نقطه که پروازگر چیپستش رو میذاره. اون لحظه رو ما باید بی‌عملی بزنیم. حبس نفس ما میشود بی‌عملی ما در اون نقطه. به محض اینکه این بی‌عملی رو اعمال میکنیم، پروازگر یه لحظه میمونه، یه لحظه قفل میکنه. چرا اینطور شد؟ چون سیستمش خودکاره دیگه، یک ابزار اتوماتیکه. شما با بی‌عملی این فرایند رو مسدود کردی. در نتیجه اون چیپست میمونه، یعنی باتریش تموم میشه قبل از اینکه به مقصد برسه. نمیشه، به هم میریزه، چرخه ماتریکسی قفل میشه. وقتی که چند ثانیه شما نفس حبس میکنی، به همین ترتیب این تمرین رو چند دقیقه تکرار میکنی، میبینی که دم شما هم عمیق‌تر خواهد شد. بازدم شما هم بیشتر طول میکشه. همه این سپارت دم فروبری، حبس نفس و بازدم فرایندشون کشیده تر میشه همون تنفس پایش آبلاری که خدمتتون مثال زدم تو کتاب کم میشه کار با کالبد انرژیش هست. این قضیه اگر چند دقیقه تمرین بشه، فرمان بیگانه رو متوقف میکنه. شما با ارادت این کار رو میکنی، بعد از چند دقیقه میبینی این چیه. حتی اگر کامل گفتگوی درونی خاموش نشه، میبینی که جهت میگیره، دیگه تو اون فاز نیستی. این چیزی هستش که بهش میگن تنفس یوگا بچه‌ها. بنابراین تنفس یوگا میشود بی‌عملی تنفس عادی. بنابراین در اوج اوقات شلوغی گفتگوی درونی، دم دست‌ترین بی‌عملی که برای شما کار میکنه تا یک فضای ذهنی ایجاد بکنید که بعدش برید سراغ انسجام درونی، همین بی‌عملی تنفسه. تا یک شرایطی رو فراهم بکنید که من بتونم فکر کنم، چون تا اون موقع اونقدر درگیر هستیم که اصلا نمیدونیم چی به چیه. من خودم تجربه کردم موضوعات شلوغی رو. چرا؟ چون در واقع بیگانه ما رو تبدیل میکنه به یک ربات، یک ماشین اتوماتیک که سوختش دقیقاً تو شکم پروازگره. پروازگر میبلعه، میمگه انرژی ما رو و در عوض فکر خودش رو به ما میده. بنابراین این بی‌عملی پروازگر رو گول میزنه تا بتونیم به نقطه سازماندهی تونال درونی برسیم. و بعد شما حالا از ترفندهایی که بلدی، مشاوره گرفتن و اما اقسام چیزهایی که توی جلسات پیش من خدمتتون عرض کردم، میتونید استفاده کنید که شرایطتون رو رفع و رجوع کنید تو ذهنتون. بعدش هم نوبت میرسه به تونال بیرونی. خیلی از اوقاتم بچه‌ها مثلا گفتن میرن به پیاده روی، ولی اگر اون پیاده روی شما عمل قدرت نباشه چه فایده‌ای داره؟ مثل همون پیاده روی اقتدار دیگه. به دونخوان میگه پنجه هاتون رو اونجوری سیخ کنید و میخواید راه برید، به افق نگاه بکنید، بدون اینکه خیره شید نگاه بکنید، و این میشه عمل اقتدار دیگه. این دقیقاً پرتوهای اراده رو تیز میکنه. نکته‌ای که وجود داره اینه که آقا جان، من به شما میگم اصلا از خط افق بالاتر نگاه کن. نگاه کردن به ستارگان هم حتی ارتعاشت رو میبره بالا. برعکس کسی که گفتگوی درونی شدیدی داره همشون پایین رو نگاه میکنه. اگر دقت کرده باشی، تا انسان‌هایی که تونال خوبی دارن بچه‌ها، فکر کنم قبلا هم اشاره کردم، نمونهشون دختر خانومی که توی اون کتابه بوده، بعد اون خانم میگه این چه تونال خوبی داره، به در و دیوار و آسمون و اینا داشته نگاه می‌کردیم. نه اصلا خیلی چیز طبیعیه، یعنی اصلا این دیگه دیدن مدرنه. شما میفهمید که بله این قضیه‌ای برقراره. حالا یه حالتی برای من پیش میاد که موقعی که میخوام سکوت کنم، تنفس کردن رو فراموش میکنم. بله دقیقاً یه همچین اتفاقی هم ممکنه بیفته و خود به خود حفظ میشه. از مرتبه به بعد اون ارادت وارد عمل میشه دیگه. یعنی شما فقط کافیه که فرمان رو صادر کنید تا ذهن رو متوقف کنید. اما بچه‌ها جلسات پیش من در مورد بی‌عملی زمان یک چیزهایی بهتون گفته بودم. این هم بهتون بگم. زمان توهمه یعنی چی؟ چطور استفاده کنیم از این قضیه؟ اصلا چه کاربردی داره؟ و من بهتون گفتم که فرضاً حین گرفتاری که براتون پیش اومده یا حالا غم و غصه چیزی دارین، زمان رو باید جمع بکنید. چرا؟ چون زمان توهم دیگه. ما اینو بارها گفتیم، یکی از تفسیرهای توی دقت اوله. زمان رو باید جمع کنیم یا فشرده کنیم زمان رو. از بالا، از ارتعاش بالا به قضایا نگاه کنیم، به چیزهایی که درگیرشون هستیم، و این فقط با بی‌عملی و اراده ممکنه. ببینید بچه‌ها، من به هیچ وجه یک استثنا نیستم. خودمو دارم میگم. من روی همین زمین زندگی میکنم. همین سیاره‌ای که افسون شده تحت تأثیر نیروی ماتریکس که بر محوریت کشش لذت ساخته شده قرار داره و طبیعتاً من هم تحت تأثیر همین نیروها هم. زمینی که پر از تضاد و بی‌عدالتی و جنگ و خونریزی و نمیدونم انواع و اقسام این داستانا هستش.
بنابراین من هم غمگین میشم دیگه. اما سوال چرا غمگین نمیمانم؟ به قول دونخوان که میگه من مسیری را انتخاب میکنم که هوش دارد. این همه ما قصه گفتیم، 6 جلسه انضباط گفتیم که بیایم این رو بگیم. چقدر ما داغانیم واقعا که بگیم اندوه هم یک مسیر، شادی هم یک مسیر. دونخوان میگه من مسیری را انتخاب میکنم که هوش دارم. یعنی چی آقا جان؟ یعنی من متمرکز به اندوه نیستم. ببین من احساس جاودانگی نمی کنم تا این توهم رو واقعی بدونم. آخه اون ارزشی رو که دیگران میدن، توافقات میدن، ساختارهای اجتماعی اون ارزش موهومی رو القا میکنن. من احساس جاودانگی نمی کنم تا این واقعیت ساختگی رو واقعی بدونم. و دلیلش هم واضحه، چون از مرگ خودم به عنوان مشاور بهره میگیرم. من مشاوره میگیرم از مرگم. مرگم منو راهنمایی میکنه و میگه که آقا این چیزی فراتر از این نیستش که تو در مسیر دلت باشی. وگرنه که خب واضحه منم مثل خیلیای دیگه فرضاً ویژگی‌های خاصی دارم. من مثال براتون زدم، گرفتاری‌ها و فقرم و قبلا هم بهتون گفتم دیگه ازش رد شدم. اصلا داخل این فقرم یک واقعیت ساختگی ساختم با اراده خودم. اون پارتش رو دیگه پذیرفتم که تجربه تونال منه و تقدیر تونال من اینه. اصلا کاری باش ندارم، اصلا به من ربطی نداره هیچ و چرا. تنها دغدغه من دیگه شده معرفت، متمرکز به آگاهیم. چون خودم رو انرژی میبینم و این هم بهتون بگم که وقتی شما به دیدن میرسید این دیگه اصلا پارتی از درونتون میشه. الان ممکنه بعضیا بگن آقا نمیشه فلان نمیشه. اگر شما متمرکز باشید به دیدن میرسید و دیدن رو دیگه نمیتونید انکار کنید. دیدن شما رو به نقطه‌ای میرسونه که هر آنچه که هست رو همونطور بپذیرید. دقت می‌کنی؟ یک پاور خاصی میخواد. در نتیجه هرگز دیگه درگیر بازی‌های ذهنی برخواسته از توهم دقت اول نمی‌کنم خودمو. یعنی خیلی راحت میام اینجایی که میگیم زمان رو کامپکتیفای می‌کنیم. هر چیزی که بوی بازی ذهنی به من بده من اصلا ترجیح میدم که درگیرش نشم. میام یه خورده از بالا نگاه می‌کنم، زمان رو کامپکت می‌کنم، فشرده می‌کنم، آیندهش رو می‌بینم، می‌بینم این مثلا آیندهش اینه. خب چیزی که نهایتا قرار به این ختم بشه و نهایتا باز دوباره موجبات انرژی خاری من رو فراهم کنه، خب من چرا خودم رو درگیرش کنم؟ من خودم رو دارم میگم. من دیگر عواطفی ندارم که از این طریق نیروهای بیگانه بخوان به عنوان نقطه ضعفم در کالبدم رسوخ کنن، نفوذ کنن، وارد بشن و فرایند انرژی خاری رو شروع کنن. انرژی منو غارت کنن. به قول دونخوان سالک فخر ندارد، اما اقسام اون استانداردهایی که حتی خیلی از نظام‌های اجتماعی بولش میکنن، حتی روانشناس‌ها میگن خوبه که غلط هست، اساساً اونها دیگه متعلق به کالبد من نیست و اینها رو از طریق دیدن بهش رسیدم. دیدم که باید این مشاور باشد که ازش اقتدار کسب کنم، هر لحظه باشد. بنابراین با آگاهی و شناخت از دو قطب مثبت و منفی تفسیری خوب و بد، زشت و زیبا، درست و غلط، شادی و غم و اما اصلا اینها عبور کردم دیگه و کماکان عبور میکنم. باز اگر مورد جدیدی باشه در نقطه خنثی میستم. این چیزی که جلسه پیش بحثمون هم بود، چون اینجا احساس امنیت بیشتری به لحاظ انرژتیک دارم دیگه که همونا متناظر با جایگاه بی‌ترحم نقطه تجمع. جایگاه بی‌ترحم یعنی هیچ حسی ندارم. این احساسات متعلق به من نیست تا بخواد سوراخی در من ایجاد کنه که پروازگر رو جذب کنه. هر وقت لازم بدونم بدین ترتیب زمان رو دستکاری میکنم، فشرده‌اش میکنم، از بالا نگاه میکنم. چه شکلی این کار انجام میشه؟ با بی‌عملی‌ها. با بی‌عملی‌هایی که من براتون مثال زدم و لیست کردم، شما این فرایند فشرده سازی زمان رو انجام میدید دیگه. درسته؟ و اگر زمان توهم نبود که این کار شدنی نبود. زمان توهم القایی بیگانه است، پس من میتونم واقعیت ساختگی خودم رو جایگزینش کنم و نهایتا من میمونم و خنده‌های جنون ارادی و عدم احساس اهمیتی که دارم. چون فخری ندارم تو این راستا، تو زندگی مسیر معرفتم لزومی هم نمیبینم به کسی توضیحی بدم. ببین چقدر راحت دیگه همه چیز. این باعث میشه در مسیر هوش شخصی خودم ثابت قدم باشم و منسجم‌تر عمل بکنم. نتیجتاً دیگه نیروی خارجی بر من تأثیری نمیذاره. اون بازی‌های ذهنی دیگه برای من جذاب نیستن به اندازه کافی. این خیلی عجیبه. اینی که میگن یه حالت بی‌تفاوتی، بی اهمیتی باعث میشه که دیدن به ما میده. به همون ترتیبی که من تمایلی به تأثیر بر دیگری و عناصر خارجی ندارم، چیز دیگه‌ای هم بر من تأثیری نداره. جالبه دیگه. این انرژی من رو ذخیره نگه می‌داره. اشاره کنم باز به اون مثلث انرژی که خدمتتون جلسات پیش مطرح کرده بودم.
که یک ذلش هم و اراده است چطوری وصل میشه. بنابراین بدین ترتیب من با بی‌عملی هام دنیایی رو برای خودم میسازم تو دل دنیایی که برای من ساختن، حالا هر دنیایی که میخواد باشه. این واقعیت ساختگی توسط اراده ساخته میشود بچه‌ها. همون چیزی که گفتم. همونطور که ماتریکس با نیروی بیگانه در واقع واقعیت ساختگی خودش رو به ما تحمیل کرده، من با اراده خودم میتونم این واقعیت ساختگی خودم رو در حد اقتدار شخصیم تحمیل و جایگزین کنم و میبینید که چه لوازمی داره. متافیزیکدان ها میان میگن که در واقع ما با این فرایند آزمون رو به تجربه تبدیل میکنیم بچه‌ها، یا از تجسم میریم به سمت تخیل. تجسم مال الغای پروازگر و بیگانه، تخیل ولی از خلق کردن میاد، از قوت خلاقیت میاد، از اراده ما میاد. تفاوت آزمون و تجربه چیه؟ آزمون انرژی خاره. شما آزمون میخوای بدی اصلا انرژی خاری، اصلا انرژیت رو میخوره. تکرار الگوریتمش عادت، اصلا نشانگر تسلط ماتریکس بیگانه و گفتگوی درونی. اون تجربه انرژی زاست، یعنی یک نابودنی در خودش داره، همش تجدید نیروی حیاته، از اراده میاد، از عمل آگاهانه، سکوت. هر چیزی توی زندگیمون رو باید از مرحله آزمون تبدیل کنیم به تجربه. در واقع ما با بی‌عملی هامون همین کارو میکنیم. بدین ترتیبی که اونچنان که کارلوس میگه در کتاب آرماندو تورس، همه چیز در جزیره تونال تبدیل به یک تمرین، یک چالش برای سالک مبارز میشه که همه این آزمون‌هاش رو تجربه کنه. دیگه عبور میکنه، دیگه اون نتیجه گرایی رو میذاره کنار. آی من قبول شدم، از این ابتلای الهی نجات پیدا کردن، یا خب که چی مثلا بیا ابتلای بعدی اومد هنوز نفس تازه نکرد که نشد، که همش انرژی خاریه. من تجربه کسب کردم. ببین این جمله اقتدار رو با قبلی بده، اون اصلا خیلی فلاکت باره. یا من تجربه کسب کردم، من اینقدر شکست خوردم تجربه کسب کردم. چقدر عجیبه واقعا نگاه مسیر مبارزه. خیلی خب دیگه بس. حالا باز یه سری نکاتی هم هست جای دیگه میگم. ممنون که ما رو تحمل کردی. تا ویدیوی بعدی در پناه اقتدار باشید. بوم بجکلا.